شستن گناهان پیش از خواب. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند هر انسانی که پیش از اینکه شب خواب می رود بگوید لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، گناهانش بخشیده می شود و همچنان خطاگی هایش بخشیده می شود و اگرچه باشد به مثل کفک دریا.